کسی که اگر زن در حالت حیض، در حالتی که کتل 3 روزه است یا از او زیادتر است، یعنی خون می‌بیند، اگر کدام مردی که در حالت حایض بودن زن با زن نزدیک می‌شود یا کسی که با غیر موضع تولد در دیگر موضع‌های زن استفاده می‌برد، فقط کفر بما انزل علی محمد، با خدا قسم که وی به قرآن کافر است. پیغمبر میگوید که با تحقیق کافر است با آن کتابی که بر محمد نازل شده است. این کتاب چی است؟ این قرآن کریم است. با این کتاب کافر است جوانی که زن در حالت حیضش یا زن در غیر موضع حاصلش با او خانه‌داری میکند. حتی در این حدیث کلمه کاهن هم استفاده کردیم که این لفظ پیغمبری ما و شما او کاهنند. اگر زنی که نزد جادوگر می رود ویم کافر است و پیغمبری